یک امپراتوری بزرگ در آستانه سقوط بود. اما سوال اینجاست: آیا ایران ساسانی واقعا با شمشیر عرب سقوط کرد؟ یا قبل از رسیدن سپاه مسلمانان خودش از درون فرو ریخته بود؟ در یک طرف شاهنشاهی ساسانی قرار داشت، امپراتوری که قرنها با روم و بیزانس جنگیده بود و یکی از قدرتمندترین حکومت‌های جهان به شمار می‌رفت. و در طرف دیگر سپاهی قرار داشت که تنها چند سال قبل هنوز یک قدرت بزرگ جهانی محسوب نمی‌شد. اما در میان این اتفاق عظیم نام یک ایرانی هم دیده می‌شود، مردی که بعدها به نام سلمان فارسی معروف شد. سلمان چه نقشی در این ماجرا داشت؟ آیا واقعاً در حمله به ایران نقش داشت و چرا شاهنشاهی ساسانی با آن همه قدرت در برابر سپاه مسلمانان این چنین سری فرو پاشید؟ من مرتضی کتابی هستم و اینجا کانال نقاله و امروز می‌خواهیم داستان سقوط ساسانیان را بدون افسانه و اغراق از ابتدا تا انتها روایت کنیم. برای فهمیدن سقوط ساسانیان باید چند سال به عقب برگردیم. سالهای پایانی حکومت ساسانیان، ایران دیگر آن امپراتوری قدرتمند و یکپارچه نبود. خسرو پرویز، یکی از قدرتمندترین شاهان ساسانی، در سالهای پایانی حکومتش جنگی طولانی و فرسایشی با امپراتوری بیزانس به راه انداخت. در ابتدا ساسانیان موفقیت‌های بزرگی به دست آوردند. سپاه ایران تا نزدیکی قسطنطنیه پیش رفت و سرزمین‌های بزرگی از شام و مصر گرفته شد. اما این پیروزی‌ها هزینه‌های سنگینی داشت. جنگ سالها ادامه پیدا کرد، خزانه کشور تحت فشار قرار گرفت و بخش بزرگی از نیروهای نظامی ایران فرسوده شد. سرانجام امپراتوری بیزانس توانست ورق را برگرداند. امپراتور هراکلیوس وارد قلمروی ایران شد و ارتش ساسانی را در چندین نبرد شکست داد. خسرو پرویز برکنار شد و اندکی بعد به قتل رسید. اما مشکل فقط شکست نظامی نبود. بعد از مرگ خسرو پرویز، ایران وارد یکی از آشفته‌ترین دوره‌های سیاسی تاریخ خودش شد. در مدت کوتاهی چندین پادشاه بر تخت نشستند. کودتا، جنگ داخلی و رقابت خاندان‌های قدرتمند کشور را از درون متزلزل کرده بود. و درست در همین زمان بود که در جنوب اتفاقی در حال رخ دادن بود که می‌توانست سرنوشت ایران را برای همیشه تغییر دهد. در شبه جزیره عربستان پیامبر اسلام حکومت جدیدی را شکل داده بود و پس از درگذشت او این حکومت به سرعت در حال گسترش بود. حالا سپاهی که تا چند سال قبل برای ساسانیان تهدیدی جدی محسوب نمی‌شد، به مرزهای ایران رسیده بود. اما آیا ساسانیان واقعاً هیچ مقاومتی نکردند؟ اتفاقاً برعکس. نبردهای بزرگی در راه بود. نبردهایی که یکی پس از دیگری سرنوشت ایران را تغییر می‌دادند. و یکی از اولین نقاط مهم این داستان جایی بود که سپاه مسلمانان با ارتش ساسانی روبرو شد. نبرد زنجیر. اما نبرد زنجیر فقط شروع ماجرا بود. سپاه ساسانی هنوز قدرت زیادی داشت و ایران قرار نبود بدون جنگ تسلیم شود. در چند سال بعد نبردهای دیگری میان دو طرف اتفاق افتاد. اما نقطه‌ای که سرنوشت جنگ را به شکل جدی تغییر داد، نبرد قادسیه بود. حدود سال 636 میلادی در یک طرف سپاه ساسانی به فرماندهی رستم فرخزاد قرار داشت، یکی از قدرتمندترین فرماندهان ایران، و در طرف دیگر سپاه مسلمانان به فرماندهی سعد بن ابی وقاص. جنگ چند روز طول کشید. در میان سپاه ایران فیل‌های جنگی هم حضور داشتند، چیزی که برای سپاه عرب تجربه‌ای غیر عادی بود. اما در نهایت ورق برگشت. رستم فرخزاد کشته شد و شکست قادسیه راه را برای پیشروی سپاه مسلمانان به سوی قلب شاهنشاهی ساسانی باز کرد و مقصد بعدی مدائن بود.
پایتخت با شکوه ساسانیان، جایی که کاخ تیسفون قرار داشت، یکی از نمادهای قدرت و ثروت شاهنشاهی ایران. یزدگرد سوم، آخرین شاه ساسانی، مجبور شد پایتخت را ترک کند، اما سقوط مدائن به معنی پایان فوری ایران نبود. یزدگرد هنوز تسلیم نشده بود. او به سمت شرق ایران عقب نشینی کرد و تلاش کرد نیروهای تازه‌ای جمع کند و اینجاست که یکی از مهمترین نبردهای تاریخ ایران اتفاق افتاد: نبرد نهاوند. در حدود سال 642 میلادی این نبرد بعدها به فتح الفتوح معروف شد، چون شکست ساسانیان در نهاوند قدرت نظامی سازمان یافته شاهنشاهی را تا حد زیادی در هم شکست. بعد از نهاوند دیگر مسئله فقط دفاع از یک شهر یا یک استان نبود. استانها و شهرهای مختلف یکی پس از دیگری درگیر جنگ، مذاکره یا تغییر قدرت شدند و یزدگرد سوم سالها آواره بود. از شهری به شهر دیگر میرفت و تلاش میکرد دوباره سپاهی جمع کند، اما دیگر آن شاهنشاهی قدرتمند زمان خسرو پرویز وجود نداشت. سرانجام یزدگرد در سال 651 میلادی در مرو کشته شد و با مرگ او سلسله ساسانی پس از بیش از 4 قرن حکومت عملاً پایان رسید. اما حالا میرسیم به یکی از بحث برانگیزترین شخصیت‌های این داستان: سلمان فارسی، ایرانی که مسلمان شد و به یکی از یاران نزدیک پیامبر اسلام تبدیل شد. اما سوال اصلی این است: آیا سلمان فارسی در فتح نظامی ایران نقش داشت؟ اینجا باید بین افسانه، روایت‌های متأخر و گزارش‌های تاریخی تفاوت بگذاریم، چون تصویری که گاهی از سلمان ساخته می‌شود با آنچه از منابع تاریخی اولیه می‌توان با اطمینان گفت یکسان نیست. سلمان در زمان پیامبر اسلام حضور داشت و به دلیل دانش و تجربهش جایگاه مهمی پیدا کرد، اما در زمان فتوحات بزرگ ایران نقش او را نباید به شکل ساده به عنوان فرمانده حمله به ایران معرفی کرد. در واقع اگر بخواهیم بفهمیم سلمان چه نقشی داشت، باید داستان زندگی خودش را دنبال کنیم. داستان مردی که از ایران شروع کرد، سالها در جستجوی حقیقت سرزمین‌های مختلف را پیمود و در نهایت سرنوشتش به یکی از بزرگترین تغییرات تاریخ ایران گره خورد. اما سلمان فارسی چه کسی بود؟ پیش از آنکه نامش در تاریخ اسلام ثبت شود، او یک ایرانی بود، متولد سرزمینی در ایران ساسانی. درباره جزئیات کودکی و خانواده او روایت‌های مختلفی وجود دارد و بسیاری از این اطلاعات از منابع متأخر به ما رسیدند. اما در روایت‌های مشهور زندگی سلمان، او در خانواده زرتشتی رشد کرد. پدرش جایگاه اجتماعی بالایی داشت و به سلمان علاقه زیادی داشت، آنقدر که اجازه نمیداد از خانه دور شود. اما یک روز سلمان با دیدن گروهی از مسیحیان با دنیایی متفاوت روبرو شد. چیزی در باورهای آنها توجهش را جلب کرد و همین اتفاق آغاز سفری شد که سالها طول کشید. او خانه را ترک کرد و برای پیدا کردن حقیقت به سرزمین‌های مختلف رفت. مدت نزد مسیحیان ماند و از استادی به استاد دیگر رسید. اما هر بار که استادش از دنیا میرفت، سلمان دوباره راه میافتاد، تا اینکه به سرزمینی رسید که دیگر انتخاب زیادی برایش باقی نمانده بود. اسیر شد و به عنوان برده فروخته شد. سرانجام او را به یثرب، یعنی همان مدینه، بردند، جایی که قرار بود سرنوشتش برای همیشه تغییر کند. سلمان در آنجا با پیامبر اسلام آشنا شد و اسلام آورد و بعدها به یکی از یاران شناخته شده پیامبر تبدیل شد. اما نکته مهم اینجاست: سلمان یک فرمانده عرب نبود. او حتی در زمان آغاز فتوحات بزرگ پس از درگذشت پیامبر آن نقشی را که گاهی در روایت‌های عامه به او نسبت داده می‌شود نداشت. با این حال نام او در تاریخ فتوحات ایران دیده می‌شود. چطور؟
چون در دوره خلافت عمر سلمان در مدائن حضور داشت و بنا به برخی گزارش‌های تاریخی پس از فتح این شهر در اداره آنجا نقش پیدا کرد. یعنی مردی که روزی از ایران خارج شده بود تا حقیقتی را پیدا کند، سالها بعد به همان سرزمین بازگشت، اما این بار نه به عنوان یک شاهزاده ساسانی، نه به عنوان یک فرمانده ایرانی، بلکه به عنوان یکی از چهره‌های شناخته شده جامعه تازه تأسیس اسلامی. و اینجا یک سوال بسیار مهم شکل می‌گیرد: آیا مردم ایران واقعا یکباره اسلام آوردند؟ پاسخ برخلاف چیزی است که شاید در یک روایت کوتاه شنیده باشید: نه. فتح نظامی ایران در چند دهه اتفاق افتاد، اما مسلمان شدن ایرانیان قرنها طول کشید. بسیاری از مردم ایران برای مدت طولانی همچنان زرتشتی باقی ماندند و حتی بعد از سقوط ساسانیان فرهنگ و زبان ایرانی از بین نرفت. در حقیقت یکی از عجیبترین اتفاقات تاریخ همین است: شاهنشاهی ساسانی سقوط کرد، اما ایران از بین نرفت. زبان فارسی دوباره قدرت گرفت، فرهنگ ایرانی ادامه پیدا کرد و چند قرن بعد ایرانیان خودشان به یکی از مهمترین سازندگان تمدن اسلامی تبدیل شدند. پس اگر بخواهیم سقوط ساسانیان را فقط با یک جمله توضیح بدهیم، اشتباه کرده ایم. این داستان فقط داستان حمله یک سپاه به یک کشور نیست، داستان فروپاشی یک حکومت، بحران سیاسی، جنگ‌های فرسایشی، تغییرات اجتماعی و در نهایت تولد یک دوره کاملا جدید در تاریخ ایران است. اما هنوز یک سوال بزرگ باقی مانده: اگر ساسانیان اینقدر قدرتمند بودند، چرا نتوانستند جلوی این حمله را بگیرند؟ جواب این سوال شاید مهمتر از خود نبردها باشد. پس چرا ساسانیان شکست خوردند؟ آیا فقط به خاطر قدرت سپاه مسلمانان بود؟ واقعیت بسیار پیچیده تر است. اولین مشکل جنگ‌های طولانی و فرسایشی بود. خسرو پرویز در جنگ با بیزانس موفقیت‌های بزرگی به دست آورد، اما این جنگ‌ها سالها طول کشید و منابع انسانی و مالی ایران را به شدت تحت فشار قرار داد. وقتی جنگ تمام شد، ایران دیگر همان ایران قدرتمند ابتدای جنگ نبود و بدتر از آن خسرو پرویز کشته شد. بعد از مرگ او ایران وارد دوره‌ای از آشوب سیاسی شد. پادشاهان یکی پس از دیگری بر تخت نشستند و کنار رفتند. در کمتر از چند سال چندین شاه بر ایران حکومت کرد. این یعنی درست در زمانی که یک دشمن جدید از جنوب در حال قدرت گرفتن بود، حکومت مرکزی ایران گرفتار اختلافات داخلی شده بود. مشکل دوم قدرت گرفتن خاندان‌های بزرگ بود. شاهنشاهی ساسانی فقط به شاه وابسته نبود. خاندان‌های بزرگ اشرافی، فرماندهان و حاکمان محلی قدرت زیادی داشتند و وقتی حکومت مرکزی ضعیف شد، اتحاد میان این نیروها هم شکننده‌تر شد. مشکل سوم خستگی جامعه از سالها جنگ و بحران بود. البته نباید تصور کنیم که مردم ایران یک دست از حکومت ساسانی متنفر بودند یا همه از ورود مسلمانان استقبال کردند. چنین تصویری بیش از حد ساده انگارانه است. در برخی مناطق مقاومت شدید شکل گرفت و در برخی مناطق مذاکره و پرداخت جزیه جای جنگ را گرفت و در بعضی مناطق نیز مردم با شرایط جدید کنار آمدند. ایران یک کشور کوچک نبود. فتح آن هم یک اتفاق چند ماهه نبود. نبردها، مقاومت‌ها و تغییر قدرت در مناطق مختلف سالها ادامه پیدا کرد و در نهایت مشکل چهارم خود جنگ بود. سپاه مسلمانان در این دوره نیرویی بود که تجربه جنگ‌های بزرگ را به دست آورده بود و انگیزه و انسجام بالایی داشت، اما ساسانیان هم ارتش قدرتمندی داشتند. بنابراین نباید شکست ایران را به ضعف ایرانی‌ها یا برتری مطلق مسلمانان تقلیل داد. ترکیبی از عوامل بود: جنگ فرسایشی با بیزانس،
بحران جانشینی، کشمکش‌های داخلی، تضعیف حکومت مرکزی و سپس فشار نظامی فتوحات عربی، همین عوامل در کنار هم قرار گرفتند و نتیجه چه شد؟ شاهنشاهی که بیش از 400 سال پابرجا بود فرو ریخت. اما سقوط حکومت پایان ایران نبود. شاید عجیبترین قسمت داستان همین باشد، چون چند قرن بعد زبان و فرهنگ ایرانی نه تنها زنده ماند، بلکه دوباره به یکی از نیروهای اصلی تمدن اسلامی تبدیل شد. دانشمندان، شاعران، فیلسوفان و وزیران ایرانی ظهور کردند و زبان فارسی بعد از یک دوره طولانی دوباره به یکی از مهمترین زبانهای فرهنگی منطقه تبدیل شد. بنابراین وقتی از سقوط ساسانیان حرف میزنیم باید یک تفاوت مهم را به خاطر داشته باشیم. ساسانیان سقوط کردند، اما ایران نه. و شاید به همین دلیل است که داستان سقوط ساسانیان فقط داستان پایان یک امپراتوری نیست. داستان آغاز یکی از پیچیده ترین دوره‌های تاریخ ایران است. دوره‌ای که در آن یک ایران قدیم آرام آرام کنار رفت و یک ایران جدید متولد شد. اما این تولد نه ساده بود، نه سریع و نه بدون خونریزی و آثارش تا قرنها بعد در تاریخ ایران باقی ماند. پس اگر بخواهیم تمام این داستان را در چند جمله خلاصه کنیم، شاهنشاهی ساسانی فقط با رسیدن سپاه مسلمانان سقوط نکرد. ایران قبل از آن سالها جنگیده بود، خسته شده بود، دچار بحران سیاسی شده بود و بعد از مرگ خسرو پرویز گرفتار آشوب‌هایی شده بود که قدرت حکومت مرکزی را به شدت کاهش داده بود. در چنین شرایطی سپاه مسلمانان وارد جنگ شد و به پیروزی‌هایی مثل قادسیه و نهاوند ضربه نهایی را به ساختار سیاسی و نظامی ساسانیان وارد کرد. اما سقوط ساسانیان به معنای نابودی ایران نبود. یزدگرد سوم، آخرین شاه ساسانی، کشته شد، اما مردم ایران باقی ماندند. فرهنگ ایران باقی ماند، زبان فارسی باقی ماند و حتی در قرنهای بعدی ایرانیان خودشان به یکی از مهمترین سازندگان فرهنگ و تمدن اسلامی تبدیل شدند. و سلمان فارسی، او یکی از مهمترین ایرانیانی بود که در آغاز تاریخ اسلام نامش ماندگار شد، اما نباید نقش او را بیشتر از شواهد تاریخی جلوه داد. او فرمانده فتح ایران نبود. داستان سلمان داستان مردی است که از ایران خارج شد، سالها در جستجوی باور خود سفر کرد، به اسلام پیوست و سرانجام در سرزمینی که روزی از آن آمده بود دوباره ظاهر شد. و شاید همین عجیب ترین بخش تمام این داستان باشد. یک امپراتوری سقوط کرد، اما یک سرزمین باقی ماند. چون تاریخ ایران با سقوط یک سلسله تمام نشد، بلکه وارد فصل تازه‌ای شد. من مرتضی کتابی هستم و اینجا کانال نقال بود. اگر از این روایت‌های تاریخی خوشتون میاد، حتما کانال رو دنبال کنید، چون داستان‌های بزرگ تاریخ همیشه آن چیزی نیست که در یک جمله دربارشان شنیده ایم.